مانده یکی قصه ز پیشینیان، با دو سه حرفش به تو سازم بیان. بود یکی روز به راه روان، همراه دستور انوشیروان. دید نشسته به درخت کهن، گفتی یکی چوغز به چوغز سخن. تون سخن گفتی یکی با دیگر، وان دیگری آمدی از خود بدر. شد متوجه چو بزرگ مهر، خنده بیان گشت مرو را بچهر. شاه به دستور بیاورد روی، معنی گفتارش تو بر من بگوی. گفت شها گر تو زمانم دهی، از غضب و قهر امانم دهی. معنی صحبت به تو افشا کنم، این گره هست که من وا کنم. گفت بگو زان که زمان دادمت، از همه آسیب امان دادمت. گفت شها عمر تو جاوید باد، باشی همه ساله تو با عدل و داد. این که دو چوغزند به بحث و جدل، مشکلی دارند به رد و بدل. آن دو سر خویشی سخن میکنند، بهر عروسی تو و من میکنند. در عوض دختر خود آن یکی، ده خرابت طلبد اندکی. جانب دیگر که پسر زان اوست، وعده دهد آنچه که امکان اوست. گر تو تحمل بکنی چند گاه، وعده خود را چو بداری نگاه. من به تو 100 دهه ویران دهم، مشکل نیست که آسان دهم. باشد اگر شاه انوشیروان، راست بگویم به تو من بیگمان. بس که بس ظالم و خونخواره است، در ستد و داد ستمگاره است. چیست یکی دهه هزاران شود، ملک سراسر همه ویران شود. گفت چو دستور سخنها تمام، رفت در اندیشه شاه شادکام. از سفر آنگاه اینان برگرفت، مانده ز کردار جهان در گرفت. آمد و بنشست به تخت آن زمان، خواند به نزدش همه کار آگهان. مشورت آراست سر عدل و داد، گوش به هر حرف و سخن او نهاد. چند زمان به تأمل نشست، آن شه نامآور یزدان پرست. داد سپس امر به مردم چنین، در همه احوال اگر پس از این. هر کی زند رخنه به دیوار ملک، هر کی خللدار کند کار ملک. هر کی نهد پای به راه خطا، هر کی به بدکاری کند چشم وا. هر کی زند دست به مال کسی، هر کی به بیدادی رباید خسی. هر کی به کژی به کسی بنگرد، هر کی زر و مال به ناحق برد. هر کی کند حکم غلط منتشر، هر کی کند ناحقی در داد و گیر. دست ورا یکسره کوته کنم، پای ورا دور از این ره کنم. داد سپس امر به زرگر چنین، کز زر خالیس کن انگشترین. جای نگین نصب کند روی آن، پاره الماس بزرگ و گران. امر شه آورد به زودی بجا، زرگر و بنهاد به نزدش ورا. شاه پسندید چو انگشتری، کرد شروع در ره داداوری. حکم همه از سر اندیشه کرد، عدل و عدالت به جهان پیشه کرد. حکم اگر بود گران آن نگین، سرخ شدی رنگ وی آنگه یقین.
بودی اگر حکم کم از جرم کس، زرد شدی رنگی ورا یک نفس. لایق جرم آمدی گر حکم شاه، سبز شدی رنگ نگین در نگاه. داد یک امر دیگر پادشاه، دائمی سویش بکشایند راه. گر نفر دیده ز شخص ستم، گشته گرفتار به تیمار و غم. زنگوله نصب به ایوان کنند، دادگری از سر پیمان کنند. گر نفر دیده ستم از کسی، یا به کسی ظلم کند ناکسی. مظلومی دلخسته برگشته بخت، دیده ز ایام همه روز سخت. راز دل افشا بکند مستقیم، هر خبر و حادثه بی ترس و بیم. آن شه نامآور یزدان پرست، خود سر تحقیق جنایت نشست. روزی نخست آن شه فیروز بخت، رفت و نشست از بر زرین تخت. تاج جهان داوری بر سر نهاد، بست کمر تا که کند عدل و داد. زنگوله بنمود صدا ناگهان، آمده شخص پی داد آن زمان. نزد شه آمد یک زن ز در، بود ورا روی چو شمس و قمر. کرد بیان قصه خود پیش شاه، بود گریزان نگهش از نگاه. گفت شها عمر تو بادا دراز، باشی همه در دو جهان بی نیاز. کشورت آباد بود جاودان، نام تو ماند به دو عالم نشان. ای شه عالم سخنم گوش دار، چون که مرا رفت ز دست اختیار. از پسرت جبر و ستم دیده ام، کلفت و بیداد نه کم دیده ام. شوهر من برده به زندان ببست، تا که بیارد من مسکین به دست. گشتم امروز گرفتار غم، کرده دوتا قامت من بار غم.